دم باش قطابیان ما مستوار هلگل هوا ما آماده بجاره چیروکا ما افجاره لسر تریج آیلنده که چیروکا پولا 12 الوری دی بجمته گنجینا دی گهشتنا چیروکی پاره 187 ملزمیه دوی پاری هکتو نخینی بزانه تو چیروکی درست نگهی چیروکی دا مگل کسی تین اشناوکی یان دو ناوان یان سه ناوان پتر هنه ادویتن تو ناوید وان کسا بزانید هندید بسیار اک بوده لویزاری هاد پارا کی بوده هاد که ناوکی گوتیته بس وانا ناوکی دی بوده اینا ادویت تو بزانی اوی مروی چند ناف هنه وکی ما کردی دای هی که اکم بجی ناوکی عبدالله حوالتی دی بجنی عبکو یان دی بجنی عبو یان جی وکی کچه شیمای دی بجنی شمه یان دی بجنی شوشو ادویتن ویریت رو وان نواجی بزانید چیروکی دا کسی اولی می هی ناوی جیمه همشین بجنی هوکینز همشین بجنی کابین بوی همشین بجنی جیم هوکینز همین ناوی توینه الویریت هی بیل بیلی بونز کاپتن بیل the old captain Flint's first mate the old sailor هر واسا الویریت هی دکتر لیوسی the man of the law a magistrate the doctor the ship's doctor او حتی دومایی حتی خالا هفده هر جهه کی هر کسی کی جدو ناوام پتر هبن مبتهمی الویری نویسین الویری جیم ویدیا فراتو بزان الویری the squire آقای بجنه مستر تریلونی یان ادمیرال یان جون تریلونی وی آقای سه خلامتین توم ردورف یان هنده جرا بجنه اول توم پیر جویس هانتر او هر سه خلامت آقاینه یاش خرا گرینگتر ادوی چیروکی دا ما دو گروپیت مروفایتین ام بجنه گروپ مروفین دلسوز مروفین باش و میتین ام بجنه گروپ مروفین چتین دریای ادوی تو ویر بزانی کش مروفی باشه کش چتین دریای الویر می هی جیمس فادا جیمس مادا دکتر لیوسی مستر دانس the squire جویس توم آلان هانتر توم ردروث کاپتن سمولت ابراهام گری و مستر آرو اف جماعت کیشک بوتا ها توریکه امروفت باش چتت مکینه شقاوت جیروکه فلینت بیلی بونز بلاک دوگ لونگ جونگ سیلور مورگان اسرائیل هانس جورج میری دیرک بینگان پیو اوه کسی می چیروکی نه که چتی دریایی نه ادویتن تو هر دو گروپا جیک فرق کیبا لاپر دیدا گفت لاپر بارابتر یا سالا 2 درجه جیتین که کسانن هر ایکی من صفتی تی برخ و نویسایی اوان کسان ویتن تو صفتی تو نبزانی دم پیش اکی نیزیکن ویره بیلی بونز سترونگ کسی که پیزه هیوی من یب خوبه لونگ هیر پرچکا دریجه های اولد بلو کوت چاکی دگی که هفنیل بر یزشین That's it, we hands were black with dirt and had a long scar. اوا مهمه نشانه کاشیری یا مازن یا لامکایی کسی دوی میهی black dog he wore a sword in his belt شیرکل بر کمرای را skin and pleasan بینام مرار جتاد خودتو نشه خونیزی کی بیبکی و 2 fingers were missing from his left hand دو تلیتوی دست چپ جوه کریمو کسی سیه پیو blind man ظلامه که کوره بو he wore a cloth over his eyes and nose وکی وی تاثیر دیار پاتک سر و چاوتی و دفناوی بون and bent over هشیار بر وری پشتخار بو کسی چاری ته هی the squire was tall آها کسی که دریج بو
strong man ظلامه که بهز بو. Eyebrows were very black. بريت ويجي اكد بيجن گله درش و ستیر بون. Moved a lot when he spoke. هكود آخف جي گله لفين کرن. He could not keep a secret. او نتشيو ابد نهينيا باريزي. They had very Captain Smollett. Little too serious. کسی که گله هستیار بو. But excellent man. بله ظلامه که گله شارزا و بلیمت و تیگهشتی بو. کسی ششیته هی silver. His leg was cut off near the top. بیاکی ویجی ویگری بو. Under his left shoulder he carried a crutch. crutch معنوی گلته. گلته گبن منوی بو. He was very tall. کسی که بلند بو. Strong. کسی که بهز بو. With intelligent face. کسی که بسروبر بو. بیتیگه هشتی بو دیار بو. He was serving people with a smile. گله کیف خوش بول گل خلکی. کسی دیده های مصر ارو was a brown old sailor. دریوانه که اسمر بو. Earring in his ears. گوهار کد گوهی داون. اف تبینی بسن سر مصر ارو چونکو اکودی پاشیده چینه ناف چی رو که دا سر مصر اروی دا آوی. الوری مایه های Israel Hans چابو he never happy until he was drunk. ابد کیف خوش ند بو حتی وخار با and then made a mistake. خلطید کرد. مایدی های بینگان white man ظلامه کسپی بو. His skins had been burned by the sun. پیس دیوید بر حتاوه هاد بو سوتن. He was wearing a bit of old seaman's clothing. He had an awl built around his waist, which was the only thing that looked normal. تشتي اكو بيجن هندا جل كسرو بار دريافون كيفن الباربونو تشتي نورمال الباروي بس بايشاوي normal things he all built. تيه دكتور ليفسي was a doctor magistrate. أبا بسن دل دمائي هاي جيم هوكينز كو هكو بيشن بطلة تشيروكي بو young hero. Most of the story was told by him. تشيروك شلايفة تاتا قوتن. بله قطابيان الفيلم بتادو دستك الديار كرين. وقت فلينت كابتن وين فلينت was the captain و the main crew of Hispaniola. دستك جميع هسپانيولا. چه مسئله وی چروکیه؟ مسئله وی چروکیه و کسی که بو ناوی فلینت بو کد گودنه famous pirate یا danger pirate. دریوانه که یان جیتو شبیه چته که بر نیاز بو که خلق تالان که رو ویران کرن و گمی پیش کرن و تشتیتوان آجیبت کردن. بله کسی ظالم ایلا هنده که کسی تایم بو شول کن که ظلم خوب کردن. اوان کسا اف کسل گلبون. بیلی بونز first made دسته بیا راسته بو. Long John Silver looked after supplies. جاب دیری کلو پلیتوی بو. Israel Hans gunner. توپ چیوان توپ هاوجی بو. Black Dog و پیو و بینگان و مورگان اوه چتیتوی بو. اوان کسا چتیت عادی بو وانا بو شول تیر. چه سفینه کادید با داوی سفینه تالان و ویران کن و دا زیر و زینت دیوی و که چل سر دابن و دا سفینه پیش کن و نقم کن و حافنت بنید دریایی دا. روش هنو چن فلینت کفت سکرات امرنه بس بریوه مثلا چید بیتن که صحبت اگ ناف برا سیلوری و بیلی بونزی فلینت دا چید بی که سیلور بیشته و طبعا فیلمی دا دیاره سیلور بیشته که گمی آمده نقم بیتن ویتن ام شولکی بکن فلینتش ایک شو مروفای سرقه اما هتشتی ویویا دیوی کتن بو مناقشه نابران دا فلینتی گوته از ام ناچینه جهمه یا من ویا از دوی کم نتوده امرال میکی بو مناقشه نابران دا توپک فرخیوانات که بیتن فلین دان تا جماعتت خو و سیلور پی خوش دست دادن بلاک دوگ تلیت خوش دست داد و پیوی چاوت خوش دست دادن بیلی بونز و فلین هر دو پیک و اطرابن چنا باجی را که طبعا افس صحبت از استاد بیشم ابد شروع که دانینه
بس چیروک اصلی داره چنا باجره که کد بجنه باجره ساوانا چنا وی باجره الویر فلینت کفت سکرات تامرنی دا فلینت را بیچت کتن بشتا بلیبونزی تو خوشی و نخوشی حال گلم بوی ابجا وره بلا سی چستامن سی چست دتوه که سی چست چیه ام بجنه صندوق دریایی صندوق خواه دریایی دتا بیلی او فلینتت مرید بیل الویر چت کرد بیل محاولات کتن جوان حوالت خوب پروید چونکو اوانا یکود بجن یاسین خاری بین بیلی بونزی فلینتی بکشن بیلی بونز بر هنده تراوید چی تا باجه را که کد بجنه ادمیرال بین بو کده چی رو که آمد دست بکردن ولی چه قطابیان ما بو هوا کردی یا چه کری که تو بری دست چی رو که بکی وی شێوازێ کردی بخینه دا تو چی رو که بکی اوه ام درابین چین ادمیرال بین بو ده هاجوینو چین ادمیرال بین بو قطابیان از بوده مقطع شرح کم پشتی هنگ گردی دی بوده خره سر ای فرات چکم که بوده پتر بسانهی بیدن episode 1 The Old Sailor دریاوان پیر The old sailor came to the Admiral Bamboo دریاوان پیر هاتا گنده ادمیرال بامبو طبعا اوه کچه رو که اومد بشیدن اوه جیمه هکه بود تا بشته told the story of the treasure island که چرو که treasure island بیدی تشیار به مدو کسی تین مدکتور جیه های و مجیم جیه های بله چرو که مل دست بگه چرو که کیل بشیدن جیم بومد بشید چد بشیدن اوه جیم یه بحثی کت کردن بحثی بیلی بونزید کرد I remember him as if it were yesterday بیرامل ویته تروکی دی He came slowly to the door of the Admiral Bamboo این بیشتن او هیدی هاتا بر درگه خانه ادمیرال بامبو His sea chest following behind him on a hand cart بیشتن سی چستاوی صندوقاوی یا دریایی السر عربان و دستیل دی فرات خرینیدن اول ویر صفتی توید بشید He was a strong کساگی پیز بو heavy man with long hair and an old blue coat چاکی تاکی شین بر بو پرچکا دریشه بو His hands were rough دستی توید زفر بو and black with dirt و تقم پیوه بو and he had a long scar from a sword across one cheek ما گوتی نشانه که شیری لبا و یه بحثی بیلی بانزید کرد He knocked on the in door and when my father opened the door called roughly for a glass of rum دما درگه قطعی knocked بوده بید هونوک the door بیلی بونز که درگه بو ویکر open the door دبیجی جیمز father called داخوزا چکر رأسا داخوزا a glass of rum glass هاکی آرقی که بله ویره بیلی بونز چیز بیجدن This is a pleasant quiet bay for an inn بیجنه به کناره که گله که بیدنگ و آرامه بو خانه که He sat and looked slowly round him at the cliffs and our inn Here mate الویره الویزالامی که حوار الویزالامی که حوار اوه عربانی تاجدن He cried to the man with the hand cart help me to get my sea chest in آریکاریام که داوی صندوق بین جور He continued rum and simple food is what I want رأسان چو تانا من عرق دیتن و پیش که خارنه که بسیط میدنم That cliff up there where I can watch the ship بیستن سرگری هنیجی از شیم گمیاب بینم You can call me captain گوت این شیم بجنم captain ویری ناوی خوبو نگود Oh I see what you want رأسان ساکره بابی جیمی گوتی ازام تا چد بیتن رأسان چکر threw down 3 or 4 gold coins in front of him 3-4 درهم هاود نبروی الویره قطابیان از وی مقطعی دا از بوده کرتی بشم کرتی چه وایه؟ اوه ملویره ها چکری ساکنی با
هگه بود اینا بیلیبونز came to بیلیبونز هاته کش گندی دی بیجی ادمیرال بین بو اوه منویسا ای بی گندی ادمیرال بین بو with هگه بود اینا گلچه دی بیجی بود sea chest open the door که درگه بو بگر جیمز father call for نما درگه بو بگیری رأسن داخازات چه کرد دی بیجی رم آرق باشی هدمات یا جور ask for چه تجویاوی دی چه بیجی دی بیجی simple food خورنکا سوگ و رم آرق he said to Jim and his father to call him چه بجنه؟ بوده دی بجنه همون کابتن ناوی خوبو نگود اوه بیزاری اینا بو it seems that Captain Billibone seemed to like the bay and its cliff اری حجب هر دو کار کرد بو چی؟ تو چی بجی pleasant place do quiet place say can watch the sheep جبر بو هر سه اگره و بسیاره بساریه درسته قطابیان اول سری مقطعی اول بگردی تو داوی خینی السری ما چه بود یالویری told the story of Treasure Island که چی رو گوتیه دی بجی جیمیا گوتی و دکتر لیفسی بس هگر هاتو گوته تل ویری at the beginning کل دست پیکی گوتیه دی بجی جیم بس اگر هاتو گوته تا که چی روک instead of جیم با که چی روک شینا جیمی گوتیه تا دی بجی دکتر لیفسی بس همه اگر بوتا گوته تا told the story of Treasure Island دی بجی هر دوکم بله اقدامی داب چینه کتیبه و بچینه ملزمه الویره چد بشتمه بیلی بونزی روزانه چد کرد all day he was round the bay and چو درو برید کرانی or up on the cliffs چو سری گرا with his telescope التلسکوپ خود چو دمات زفری all evening شبه چد کرد he sat in the inn by the fire drinking rum برا گریت نشته خاره و عرق بطا بیلی بونزی چاو mostly he didn't speak not often أبد when spoken to بلی هکوت آخر we learn to stay away from him جیم بیشن ما همیا خوشت کری امجد دیر بود he was nervous این بیشتن گلکه شپرزه بود درباره که دریوانا other sailors بعد بیشتن تایبت که ترسیا تایبتش سیلوری ترسیا ما گوت او ظلام بیگی وان لیک من بیشتن بیلیبونز کسی که دان عمر بو و یه نساق بو نه چیا گلک چی تو بیتن مجبور بو را بو تا جیمی کاره از دی پرامز دی وعده کی دمتا جیم افا وعده کی ایوانا بو تا جیمی از سیلور 4 پینی از حیوانه زیوه که 4 پینی دمتا بس تو دی بوم چکی حیوانه keep an eye open for a seaman with one leg جه چاوتل دریوانه که بیت همه تا زمامه که پیه که دید وان درو برایان دریای دار هستن تو دیگه بیشم The captain often drank too much rum and sang his old wild sea songs دما کاپتنی عرق وقت خواه سری بیدگه چو جویدا هاش خوند ما راب و ستران گود ستران ها دریا بجا ستران اگود تبیا با تبینه با داگوی خوده Then he دما ستران گوجی هاوسا
مستاخل میزه دا ویتن جماعت خارجی گوی خدا با ازبانی ناچی بیتن تو آخف بای بر را آخف بای. He used to hit his hands down hard on the table. اگر بوده اینا دست خود میزه دا مقصد آوی چیه؟ For silence. همی که از بیدنگ من گوی خوب دنم. Before telling his frightening story of the sea. There were about سترانه توی سرچمون باب hangings, storms at sea and terrible crimes. سرسی داردانه بونو و باروین دریای و تاوان امترس. الفيري چل بجید during the months وان هیوید بلیبونس هاتی ادمیرال بین بو باب جیمی became ill نسخی ها گران کرد. الوان فترات داده ما نسخی ها گران تگردی کسک تا تبیریه و کسک دیجده تا چی رو کده کناوی چیه؟ دکتر لیفسیه. دکتر لیفسی تا تبیریه سردان باب جیمی کن. بیشتر شروع ها دکتر لیفسی ها تبیریه came to see him and before he left بیشتر بری دکتر بچیتن. The smart, bright doctor sat in the same room as our dirty, heavy sailor who suddenly started his usual song. بیشتر دکتر جهة تبي غرفة نشتخاري أفا بيلي بونس لغينشتي رأساً دست بسرعة خو كر كسترانو يشد بيجتن 50 men on the dead man's chest you and a bottle of rum. Drink and the devil had done for the rest you and a bottle of rum. دست بسرعة خو كر بافينه. Later on, he banged his hand on the table, دست خل میزه دا, which we all knew was a call. همیا زانی دست خل میزه دا معنای بیدنگ بون. Everyone همی بیدنگ بون هشیاری و پیوه با apart from. بس کسک آخف جبلی که اوش بلی بس دکتر آخف. هر کابتنی که را حوار بیدنگ. ام ده حدا ویر راستین رابین بوده کرد کن کردی چه وایه؟ الویری هکه بوده بیشترته بیلی بونز all day روزانه بیلی بونز چت کرد دیدی بیجی around the bay چه درو برید کناری یانجی up on the cliffs with a telescope. All evening they were sitting by the fire براغرت نشتخاره drinking rum. Billy Bones didn't speak when spoken to. Billy Bones not أخف بل هكوت أخف stay away from him. Billy Bones was nervous about درباره که تلویزی دریاوان دی شپرزه و other sailors. هکا بتینه especially تلویزی sailor with one leg كونوفيتشا silver promise وعدنا براوي فيدا تشي دي بيلتش داتي gave him silver 4 penny أبدا بوتش كاتن keep eyes open for a sailor with one leg. Bill used to Billy دست خل میزه دا بیشتر used to یه متعود بود چپ کردن hit یا bang دست خل چپ دادن his hands on the table. It was call for silence. هک الویری بود اینا call for silence apart from همی به دنگ بون جبلی که آخف تلویزی دکتر لیفسی. His stories and songs were about سترانه توی سرچمون تلویزی hangings, storms at sea باروین دریای و تلویزی
terrible crimes. درست اقتامیان او استرانیتی بود سروان بابت دام دا بینه فی مقطعی ما في مقطع جي قوتي during the month Billy Bones stayed at Admiral Bain بود. فترة بيلي بونز مال Admiral Bain بود چه بود؟ ایک دی بيجي جيمس father became ill نساخيا گرانگر و توشي چتاكي ديجي بيجي دي بيجي Bill gave Jim a silver 4 penny. حیوانه زیوه 4 پنی دایم والبري بتابع دكتور ليفسي و دكتور ليفسي came to دكتور ليفسي تا ادميرال بين بوچه نبي to look after James father استقطابيا ضبط شينا ملزمي البري ما قلتي دكتوري بيتا بيناكر هر آخف البري راسن دکتر افاقفنت بیشتر بیلی بونزی هشیار به اتبی آقفنه نشیم بمیسیم بخو خاطر بهم کشه پاشی دکتر بیشتر بیلی. If you were talking to me sir بود اگر تو گلمون با آوی سیده بارز I have one thing to say make تشتیحی بود بیجم If you go on drinking so much rum then the world will soon be free of a very dirty old scandal دی جیهاش پیرمیره که فیل باز پیسی وکی ترازگار بلی بانجی حالا یا ویری که تویری برا باوید الویری على اساس خو عصابی که رو رابو و کرسی که خو هاوید و رابو کپتن jumped on to his feet رابو سر پیت خو and took a knife که را خو اینا داره و هیرش کرده دکتوری خود دکتوری پیت سایجی پینگه خو نسع کریجی چه گوته The doctor didn't move. افاقف نگوتی I am man of the law. سید از ظلامی آسایم a magistrate از دادورم as well as a doctor از دکتر میشی If you don't put that knife away تو بس وی کری ندانی you will go to the next court دی تفریق ما محکمه you will be hung دی تسی داردم يعني الفيديو تلاقي الرزيل كان a few uncomfortable moments passed until the captain finally put the knife in his pocket and sat down heavily چند دقیقه چو کاپتن نظامی خود مسئله تیک چو نویر تاوی رابو کلا خو کلا بریکا خدا او چون اشتخاری نجد لکیش $1000 باد نشد دادوری شد توی سجن کرد مجال ویره بود طبیعتم جماعت بیشتر بیلو دکتر بیلی شاره چل گل دکتری کرد بوده پیوا فایت بید دی بجی انای فایت شاره کیری کرد یون بید بوده شینا فایت بینیتن اتاک هیرش کرسه دکتری گوتی از چما دکتری دو شوله تاین گوت افو اول لیفسی حسابی هم دی بجین گوتی از دکترم و من of the law دو من of the law از ظلام یاسای مجی ظلام یاسای چیه؟ magistrate اگر بره بود اینا Bill put his knife in his pocket بوچی که را خوب بکرد بری که خدا بجی he knew that Livesey was magistrate اویزانی لیفسی دادوره اول مقطع یکش اپیزودایی که دو ماهیات دیگه چینا مقطع دوی مال ویری هی بلاک دوک
مقطع دوی اوه بلاک دوک ایکی ظلامت فلینتیه که اوجی الدیف بیلی بونزی راتیتن ادویتن سی چست جست بیلی بونزی بین تداری ویری بلاک دوک جاتی دویه تی ادمیرال بین بو جه بیلی بونزی ویکت هاته ویری It was early one January morning. بدهی کازیا کانیونا دوی بو. While the captain was out at the beach with his telescope. Captain کیوه بو؟ السر کناری بو گل تلسکوپ آخو. That the indoor opened and a man stepped in who I had never seen before. بیشتن ظلمک داخل بو ها تجربه جیم بیشم چجارا ندید ویره صفتت بلاک دوکید بیشم ما صفتی تید بوده گوتیم برینو که he wore a sword in his bill شیره که بر کمره را skin and police ما گوتی بینا مرار جتاد و 2 fingers were missing from his left hand دستی وی چپیجی دو تلیتوی پیوانه he sat down at a table then he called me closer بیشن سر میزنش تخوره و اف نگود is this table for my maid bill اری اوه میزه هوالن بیلیه He asked a strange look in his face. I said that the table was for a man we called him captain. بیشتر من گوتی آزالا مکیم بیشتر captain. معنای جیم ویری نوینو زاید یا گوتی جیمی بس بیشتر من captain. Well, he said my mate would be called the captain. بیشتر به استهزای پیتیا بیشتر چه حواله مهین بیشتر captain. He has a cut on one cheek. ویره صفتی بی دانجم بیشتر اری شیرک نشانه که شیری علامه کاوی he is very pleasant when he is drunk بیشتر او گله که کیف خوش دما وقت خود is my mate bill اری من او حوالم بیله صفتی بوده گوتن جیمی چه گوته I told him he was out walking اصلا جیمی زانی صفتی گوتن گمتیش دروه well he replied you and me will just give him a little surprise بیشتر از توی surprise اکی دینه جیمی بیلی surprise اوا چیه he made me hide and I became very worried when he took out his sword بیشتر اوی از برم پیش درگاهی گوت ام دخول ویری بشیرین حتی بیلی بونز بید و بیشتر از شپر زبم دما چه کری دماوی شیره خو اینا داره At last the captain came in and walked toward his breakfast table. بیشتر کاپتن هاد چو سرمیزا خواهد تشته رأساً بیلی هفو بلاک دو کی گازی کره بیل ساکی نوی کرد که دیگر ایجارا حوالی نیه دا مروف نوی حوالی خوب کرد کردن رأساً بیلی بون زیزانی اول سح کره his face turned white جاویتوی اگو بیشتر سر و جاویتی سپیمون و رأساً گوته بلاک دو گوته هری بلاک دو که That's right, Black Dog came to see his old shipmate Billy. هاتی حواله خو بیلی بینید. گوتی وره سروی میزی پری نخوره. دال بیری هم کرد کنگ. هاگه بوده اینا دی بیجی Black Dog the second pirate who came to AB. جاتی دوی با هاتی ادمیرال بین بو. هکو افاقفنا گوتی is this table for my mate bill هکو گوتی اوه میزه حوالم بیلیه راسن جیم answer جیمی چو گوتی for a man we called captain هکه بسیار اکادی بوده اینا بشتته surprise بلاک اوه surprise یا کیه یا بلاک دوگیه بو کیه بو بیلیه surprise آوی چه بو؟ دی بشی getting hide behind the door جیم چه بجیتن؟ جیم بیشتن I became worried جیم بیشتن از ترسیام اول کیوه اول ادمیرال بین بو اینه خانو ادمیرال بین بو که اگه ترسیا when Black Dog pulled his sword دما بلاک دوگی چه کری؟ شیره خوی نداری الویر جماعت
بلی بونز و بلاک دوک ریش نخواره. ریش نخواره بو مناقشه نابران دا نه همچه هدوی بتبخینم بو شرط نابراوان دا. شرط نابراوان دا رحسن چلی هاد شرعی چه کرد؟ شرابونه ایک و دو اولی آخفتن پشتینگه بو شرط نابران دا هکه بود تهاد ویری بلی بونز شرعی دوی کرد ویری به شرعی چیه؟ اسورد فایت یان بیشتر ده اتاک. شرط نابرا و هر دو کادا چی بو؟ ولی اگر بود تهاد بیشتر دما شرط نابران دا چی بو؟ during the fight between Black Dog and Billy Bones. هم دل ویری چکه ملویری مجال نهیلاه که بود تلویری بسیار اکاد بیشتر during the fight between Black Dog and Billy Bones. یون شید بری بیشتر after بیشتر after the fight چلوانه هات ایک شر نابران دا چه بو ایک بلاک دوگ injured in shoulder بلاک دوگ کت ملی خدا بریندار دو پشی بریندار بی run to the hill برف گری وچ چو سری گری بیلی بونزی چی کرد تو دیل بره بیشه won the fight شریدا سر کفت دو asked دماش دیف بلاک دو که راتشی بلاک دو کراوی زفری نگه هشه بلاک دو که هات رأسن داخوازات چی کرد asked for rum پشی داخواست کردی جیم چو با عرق بینیتن هاد stroke اول بیتا first stroke جلتا ایکی اگه بودا جلتا ایکی کنگی بوده بیشه after the fight with black dog جلتا لیدا و بیلی بونز برید کوید دو جارا کدی بزوری نورقا خوبه الویر بیلی بونز کویتن راسن دیکا جی میتید دمه دیکا جی میتیدن چه مسئله اینه خود حالو مسئله بلاک دو که بیلی بونزی اوه گل هنده دکتور تیدن دکتور تید ساعت گتی بیلی بونزی کت یا بیره دکتور به آخفنید بشت وی آخفنید دکتور بیشت وی آخفنید با خاطبم کشن دکتور چه بیشتن he had made himself very ill with too much rum بیشتن یا خوب نساخ کری و خواهرنا گلک می I'll do my best to save his life از جیانوی رزگار کم اما آخفنا دکتوریا بحثی بیلی بونزید کن when he had locked him the doctor pulled off the captain's shirt رابا قمیسی ویش برکر سعی کرنه چند تاتویل سرملیتوی سرملیوی ناوی تاتویل چنه here is like a fire wind and Billy Bones It was sometimes later Captain opened his eye. بیشتر راسن کاپتنی چاوت خواه کردن پشتی جالتی را بوده و راسن گفت که بلاک دوگ دکتری چه گفته There is no black dog here چه بلاک دوگ ورنین سیدا You have been drinking rum and you have had a stroke تا گلک آرقا و خاری و جالتی حالت دای What I have to say you is this یامد وید از تبیشم اوه A one glass of rum won't kill you. Glass اگه عرق تنها کشید. But if you take one, you will take another. اگه تا یک وخور تو ده دیو دا یکی دیو خواه کی جماعت جگارا. If you take one, you will take another. If you don't stop, اگه تو نرافسیج وچنده, you will die. تو دیمری. I'll help you to your bed. ده هاری تب که هم چه سرجیت خو. We managed to get him upstairs and onto his bed. He should lay in bed for a week. گوته ویتن او 7 روزا آن اسبوع اگه مانه 7 روز میده سرجا ناچه بیتن اف کسب لبیتن سرجیت خوب چی؟ البری ما چلی کری
هکر بوده اینا بیشتر تا پولد کاپتنز شیر که تیشرتی بیش برکر دکتوری there were تو بیشی several tattoos نوبت سرکی را ایبون تاتو تو بیشی on his arm سرمله ایبون نوبت واچنه تو بیشی a fire wine با یک آراسته Harry's luck اوه بخت و سه ناوه خود چکر بود بیلی بونز افر سه تاتوه سرمله بی بود After the stroke captain asked پشتی جالته کاپتنی دا خوازا چکر گوتی where is black dog کانیا black dog هشیار بیر پشتی شارید گل بلاک دو کی داخوازا عراقی کرد پشتی جالته داخوازا بلاک دو کی کرد کانیا بلاک دو الویری اف بسیاره بیزاری اینا بود Doctor warned Bill he would die دکتوری هوشداری دابلی او دیمیدید اگر go on drinking rum هک او بردامین و آخر نامعی پشتی یک بوده اینا بشه تا after the first stroke پشتی جالتایی که دکتوری قطبی he should lay in bed او شد چند من در سرجا بوده بینیتن اویک یا بوده بینیتن 7 days هر دو ایام هفه مقطع دویجی خلاص بو دی چینه مقطع سیه مقطع سیت بیشتر بلاک سپوت درابین بلاک سپوت اشاره کنیم بلاک سپوت چیه؟ معناوی خالا رش الفيري تشد بيجيتن At about midday, I went to see the captain. بيش النيفاروجيا چون كابتني بينم he seemed both weak and excited. یه بهزو تیک چوی بو خود زوقی کی نبو ندیا خود گل کسی بافتن. He said, every month I have given you a silver 4 penny. You will bring me a little drink of rum. گوت جیمی من سیلوره که 4 پنی حیوانت داده با معرقه بینه. بیونا چید؟ The doctor جیمی گوتو دکتر گوتو دکتر he started to swear and then he said what does the doctor know about life سر اصلا دست بگیر رو یا دکتر شیش تب خبر رو هندی خبر گونه دکتری I lived on rum گوت از بعرق جیم دکتری تا چه زانی دکتری ویریم رفقو قانعت کرد چه گوت جیمی دکتری گوتی گلاس اکتانا کشید کاوی گلاسی بومبینه جیمی چه گوته گوت جیمی بس تو بومبینه I'll give you a golden guinea for some بشین دی جنای هک زیری دمته از اون جیمی گوتی من چش تنفید I want what you owe my father دین بابا من بینه هندل ویره پاره بابا بینت دای گوکات پاره بابا من بینه من چه دیش تنفید چه زیرو زینتی ندم جیم ویره بیتوین I brought to him بیشتن دوام با اینا بیشتن ای وصف وخار لبی چه جاراوی عرق نوخاریه but he was too weak to get up گلگه دیک چوی بو کرابی تاوه he lay back for a while in silence and he said after a time it's my old sea chest they won بیشه جیم چطا صندوقامنا دریایی بدم if I cannot get away هک از ویره دیر نکردم you go to doctor دی چمالا دکتوری که دکتور چه بکرد tell him to bring magistrate دادوه را بینید to get all flint screw ظلامت فلینت خراب بگیرید چه بیشتن I was Flint's first mate از ظلام فلینتی بوم I'm the only one who knows the place بس از وی جیوید کبم he gave it to me when he was dying اوی دابوف من دمامری don't tell the doctor نچنگ بس گوتا جیمی نچنگ دکتوری حتی تو ایکش واتش تا بینی سی بلاک سپوت تو بلاک سپوت بینی و سی بلاک دو تو بلاک دو کی بینی و ظلام بیگی تودیتن هره
راسن جیم ویره چید بیشتی what does the black spot mean black spot چیه a sort of warning نشان هشداریه if I get the black spot اگر من black spot باید کرد it means معنوی اوه they will come to get me او دی این مکوشن what I have got یا مهی keep your eye open جاوت خوفه که جیم از اینی وکو هر شکی دمتا وعد بید او وعده چنده وعده دوی دیوارم بشه دا کرد که اف مقطعات شو دا بینه ویدیو Jim went to see Bill at midday أفيجي لأوزانه he seemed دبيجي excited and weak باش Bill lived دبيجي Bill عراقيش lived on Rum وعد دوی نوبروان دا جیم دبو چه کرد بعد ویجاری دبیجی keep eyes open گویل بود چه بکرد have everything نیوه که هر تشتاکی بداده هکا بودا جیم wanted from Bill جیمی چش بیلید بید بام بس دوی پیوه بینی بس او دین بابه خو Paris wanted from Bill با جدا چه دوید صندوق دریایی in case Bill could not get away اگر بیل جویری ندار کرد جیم should پشتاکیره جیم should go to دکتر go دکتر to bring چه بینیتن magistrates to get چه بکردن old فلینتس crew ظلامت فلینتی خراب بگیریم راسم في آخفنت بيجتن I'm the only one who knows the place this phrase is said by كيف قلت بيجت از بس اس ويجي فيت كيفم هذا بيليا قلتي مقصد ويجي كيفيا معنوي جهي زيريا فيت كيفت بشتينجي چه قلت جيمي don't tell the doctor نچنك دكتوري حتى تو چه بيني قلت see black dog يان see sorry you see black spot you see sailor with one leg كوكيا silver درست طبعاً اوه همي قدني قلتي دونا چانكوانو حتى تو هيك جوانا ببيني داب چينا مقطعي دي جيم چت بيجيتن بيري باو What I would have done if everything had gone well I don't know but my poor father died quite suddenly that evening بیش بابا من امری خودی کرد اما بابا جیمی مر پیش اینگه چلیتیتن بیشتن all the neighbors came to visit and there was a lot to arrange I was too busy and upset to think of the captain بیشتن از گلگ مجیر بوم جیران هات نبهیه من نما بیلی بونس شبیر کرو مهاج بیلی بونسی نما the following day the captain came downstairs and ate a little and got himself some rum بیشتن هات عرق بخارو اورنج تخاره و بیشتن یه دیار بو في مقطع خرید تیک چوی بو یعنی نتشا گلگ رابید several days later پشتی چند روزا شمرنا باب جیمی on a cold foggy afternoon I was standing at the door بیشتن شب روزا کم جایی بو نیورویا کم جایی بو از بر درگه رنشتی بوم thoughts about my father تزرید باب خدا بوم I stood there I saw someone coming slowly along the road the man was blind بیشتن ظلام هکی کوره مدید یه پریکتید and he was walking along tapping a stick گوپال خوشی العردی دا in front of him he wore a cloth over his eyes ماف تبینه گوتن
پاتک دانا بسر سر چاوت خو stop a little away from the این بشیم پیش اگه بفترش خانه راستیا. He said in a loud voice دنگه که بلند گفت will any good man tell a poor man where he is. اره که بشتوی پیرمیر فقیر که و نینه ام گله جارا بشین کت که مسمسو دینگه مازن بعد هنده کسی تن گله خو مسمسید کن هشیار بن جماعتا باریا خوب خرم روانه اینن ساکی بلی بونس شکتن. جیمی چه گوته؟ You are at Admiral Bimbo. گوته تویل گنده Admiral Bimbo. Give me your hand young friend let me in. که لاوه من دی دست خوب دف من ای عزیزه من ساکی بس مباجور و I held out my hand and the horrible man held it hard. بیشتم دست خداوی بیشتم وی ظلامی دستم کشا. He pulled me up close to him. گوت از نزدیک سینگه خود کردم. Take me to the captain. مبنی کاپتنی. I can't. گوته از نشیم. The captain is not what he used to be. و ویزاری اینا بو. گوت کاپتن سر هم داخوی و هر جار نینه. خودی حاضر و شیریوی دستی دا و دی تکوشیدن. گوتیم تو مبشور تشوله بینینه. الفیل جماعت امدرابین جاره کدی کرتیه که دینه. هاگه الفیل گوته جیمز فادر دیت. دی بیجی هاگه بوده اینا بای چمر دی بیجی بای ایلنس. بابی جیمی دی بیجی the first honest man who did in the story. و تشی بیجی the first person who did in the story after Billy Bones arrival. بشتی هاتنا بیلی بونسی. الفيري Pew came to Admiral Bimbo. هكا بتينا Pew كان جوات Admiral Bimbo دي بيجي several days after Jim father's death. چند روزا پشتی مرنا باب جیم. Pew the third pirate who came to Admiral Bimbo. چتی سیه بو هاتی Admiral Bimbo. و ویره بوده بسیار اکادی بینید بیشتر تا پیو دیولا چه بید خدا بیکره اینا پیو knew that he was at the Admiral Bimbo. اری پیوی چازان یا ویل Admiral Bimbo دی بیجی جیم told him. درسته با اوجی شو الویره چه مسئله آنه پیو بلاک سپوت تینید که هم بشینه بلاک سپوت خالا رشه هم دلویره همه بتاب کرتیه چکن بلاک سپوت خالا رشه پیو told him to take him to captain. Jim answered. جیمی چه جوابایی دا گوته the captain is not what he used to be. گوته کاپتن سر هم داخل هر جا نینه که اوجی بسیار ویزاریم هاگه بوده اینا برود بلاک سپوت که اول بیتا بلاک سپوت تا ایگی که بلاک سپوت بو اینا دی بیجی پیوی یان تو شی بیجی بلایند منی بو که اینا بو بیل اینا چه مسئله بلاک سپوت یا جمع بلاک سپوت دما کسک دویت شار ایکیب کردن تو وقتی چتا دا سر و خاله کارش دا اینیت یا گروور بو دا سر نویسید فلان روژه و فلان ساعتی منو تا شاره هکا تو ظلام بیجی وره ویره هکا او کسه نه چو با شاری دا حتی او کسه چه بیتن جبان بید معنی هکا بو تا این الویره گوته تا بلاک سپوت بلاک سپوت چیه؟ دی بیجی sort of warning. Billy گوته verb if Bill get black spot means معنی چه؟
they would بشتف جا get him very get معناه چه داتن kill him. باش چل سر بلاک سپوت نویسا بو پیوی سر نویسا بو 10 o'clock معناه ساعت 10 منوت عشرة. ايه ویره بلیبونزی راستن سحکره طبعا پیوچو پشتی پیوچویش نیکا بلیبونزی سحکره بلاک سپوت دافون او چو سحکره ساعت 10 یان ویسه راستن بلیبونزی گوته I had got من چند ساعت هنه 6 hours من 6 ساعت تنجیم معنوی ساعت چند بو بلاک سپوت بهاتی دی 4 o'clock ساعت 4 بهات بو ویره بلیبونز از خود هفته هفکاخو و کبیتو جالتا دویلی ده soon after build it soon after receiving black spot هکه بوده اینا date of دی بیجی چنکو هندی عرق باید خواه مره بیلی بونز چیه دی بیجی the first pirate who did in the story after Bill's arrival اوجی بیزاری هاد ای کمین شتمیری پشتی هاد نابیلی بونزی بود چی رو که و کسی چند بومری second person کسی دوی بومری کسی که کی بو بابی جیمی بو انشاءالله بیتا جه مفاورگرتنی بو هوا الفیریشن وید بجمه اگر تدویت انتو تست بخوب کی ترویش آیلندا اوه اپیسود 1 The Old Sailor کما چکنی ویری بسیار همیه تاتینا چکرن توشی تست بخوب کی اوه اکو بجم فقرا ای که الویریجی جواب خط نویساینه پشتی اینگه توشی بیساکی بلاک دو همی بسیار سر بلاک دو کی چکی جواب دید هین و بلاک سود هر اپیسوده که ما چکرین پشتی همیشه بسیار ویزاری هاتی نه چکرن چه بسیار یک ویزاری فقره هات بیتن ما چکرین انشالله بیتا جه مفاورگت نبو هوا